اگر حلوا را به این طریقه که براتون در ویدیو آماده ساختیم یک بار امتحان کنید، مطمئن باشین که خیلی یک حلوای خوشمزه و نرم میتونین آماده بسازین. برای آماده ساختن این حلوا ابتدا شربتش آماده میسازم. 1 گیلاس بوره در یک دیگ مندازم. 1 گیلاس آب بهش اضافه میکنم. به اندازه 3 قاشق غذاخوری زعفران دم کرده مندازم و 1 قاشق هم پودر هل اضافه میکنم. اینا را میمانم که بجوشه تا بوره حل شوه. شربت نمیمانم که زیاد تیره شوه، فقط تا زمان میمانم بجوشه که بوره حل شوه. میبینید که بوره کاملا حل شده. این شربت آماده است. حرارت گاز خاموش میکنم. یکی از نکات مهم پختن حلوا همی است که باید شربت بانیم که ملایم شوه و این را تو داغ استفاده نکنیم. شربت کنار میگذارم. در یک دیگ 1.5 گیلاس آرد مندازم و این آرد کم بریان میکنم تا که خامبویی آرد از بین بره. شربت را که آماده ساختیم بر 1.5 گیلاس آرد اندازه دقیق است. وقت آرد بریان کنیم بسیار یک بوی خوب میکشه و همچنان آرد خود آهسته سبک میسازه. وقت آرد سبک شد یعنی که بریان شده و حرارت گاز خاموش میکنم. بعد از اینکه حرارت گاز خاموش کرده میره 1-2 دقیقه متشور میتم تا که آرد سرد شوه. آرد را که بریان کرده میره در یک ظرف میکشم. نکته دیگر که در مورد پختن حلوا باید در نظر بگیریم، باید آرد حتما هلک کنیم. اگر آرد هلک نکنیم، گلولگی هایی که در آرد پیدا شده بعد از اینکه شربت بندازیم باز هم اون گلولگی ها حل نمیشه و حلوای ما صاف و یک دست نمیایه. آرد هلک میکنم. اگر این نکات در نظر گرفته شما حلوا را پخته کنید، مطمئن باشین که یک حلوای خیلی خوشمزه آماده میشه که هر کسی که بخوره طرز تهیهش ازتون پرسان میکنه. میبینید بعد از اینکه آرد هلک کردم بعضی گلولگی های آرد است که اصلا حل نشده. آرد که هلک شد روغن بهش اضافه میکنم. برای 1.5 گیلاس آرد 3 حصه گیلاس روغن اضافه کردیم که اگر اندازه دقیق براتون بگویم، برای 300 گرم آرد 150 میلی لیتر روغن اضافه کردیم. یعنی هر قدر که آرد گرفتید نصف از امو روغن بندازید. آرد بالای روغن خوب سرخ میکنم تا به رنگ دلخواه ما برسه. بعضی دوستا رنگ حلوا را تیره دوست دارن، میتونن که زیادتر سرخ کنن و اگر زیاد تیره نمیخواستین میتونین کمتر سرخ کنین. و این را باید مدام هم بزنیم که تمام قسمت های آرد یک برابر سرخ شوه. آرد که به این اندازه سرخ شد حرارت گاز خاموش میکنم. شربت را که آماده کردیم این را به 3 مرحله به آرد اضافه میکنم. در این مرحله در پختن حلوا باید زیاد توجه شود که اگر به حرارت روشن شربت بندازیم بافت حلوای ما خراب میشه و حلوا نرم نمیایه. من حرارت گاز خاموش میکنم و این شربت به 3 مرحله بهش اضافه میکنم. مرحله دوم شربت مندازم و این را هم میزنم تا که شربت همراه آرد خوب مخلوط شوه. و حال حرارت گاز روشن میکنم و شربت باقی مانده را بهش مندازم و این را تا زمان هم میزنم که شربت کاملا به خود جذب کنه. حرارت گاز متوسط میمانم. میبینید که آهسته آهسته شربت به خود جذب کرد و این حلوا بسته شده میره. وقتی به این شکل از ظرف جدا شد یعنی که حلوای ما پخته شده. حرارت گاز خاموش میکنم. اگر حلوا به همین راحتی از ظرف جدا شد یعنی که یک حلوای خیلی خوبش آماده کردیم.
در هر ظرفی که خواسته باشین، به هر دیزاینی که خواسته باشین این را آماده کرده میتونین. و با یک قاشقی را برای بشقاب هموار میکنم. این حلوا را اگر تا چند روز هم نگهداری کنین، این بافت نرم خود دیگه از دست نمیده و همونطور نرم میمانه. با یک کارد رویش تزیین میکنم. شما هر دیزاینی که خواسته باشین به این حلوا داده میتونین. ما به این شکل رویش با نوک کارد تزیین میکنم. کم پودر بادام هم در رویش مندازم. و یک حلوای خیلی خوشمزه آماده شده که حتما برای فهمیدن طعم ازی باید یک بار امتحان کنید. مطمئن باشین که پشیمان نمیشین. تشکر از حمایت همیشگیتان. لایک و سابسکرایب فراموشتان نشه. خدا نگهدار.